سلام و درود خدمت شما شاگردان عزیز، خوش آمدین به یکی دیگر از ویدیوی آموزشی مضمون ریاضی صنف 6 الی 12 فراهر سروری هستم، مدرس مضمون ریاضی شما شاگردان عزیز. امروز موضوعی که ما می‌خوانیم شاگردان عزیز تزاید تابع هست، یا هم برش میگیم تغییرات تابع. تغییرات تابع قسمی که شما شاگردان عزیز می‌دانید که تابع یک رابطه بوده که در آن با تغییر یک کمیت دیگر نیز تغییر میکند، یا هم گفتن میتونیم با تغییر متحول، با تغییر قیمت متحول، قیمت تابع نیز تغییر، یعنی با هم دیگر رابطه داره. اگر قیمت x تغییر بکنه پس قیمت y هم تغییر میکنه. هرگاه ما شاگردان عزیز هرگاه تغییرات متحول را و دلتا x نشان بدیم و تغییرات تابع را و دلتا y نشان بدیم، چی کار میکنیم شاگردان عزیز؟ تغییرات تابع را از جنس تغییرات متحول به شکل زد می‌نویسیم. یعنی اگر y ما مساوی باشه به f x یا تابع f x، چی کار میکنیم؟ تغییرات متحول را ما اینجا گفتیم که به دلتا x و تغییرات تابع را به دلتا y نشان میدیم. پس می‌نویسیم که y مثبت دلتا y مساوی است و تابع f x مثبت دلتا x. چی کار میکنیم؟ y را به طرف راست مساوات انتقال میدیم، می-نویسیم که دلتا y ما مساوی است و تابع f x مثبت دلتا x منفی y. در این قسمت شما شاگردان عزیز می‌فهمید که y ما مساوی است و f x. چی کار میکنیم؟ در این قسمت می نویسیم دلتا y مساوی است و f x مثبت دلتا x منفی به جواب قیمت شو وضع میکنیم، تابع f x را وضع میکنیم. خب با در نظر داشته این فرمول شاگردان عزیز ما میتونیم که چیکار کنیم؟ مثال ها را حل بکنیم. پس میریم به طرف حل مثال. خب شاگردان عزیز اگر یک مثال به طور ذیل داشته باشیم، در تابع y مساوی است و 2x مثبت 1 قیمت دلتا y رو دریابید. چی کار میکنیم شاگردان عزیز؟ در اینجا از ما قیمت دلتا y را خواسته و ما قسمی که شما در تزاید تابع دیدیم که چقدر تغییرات تابع را ما دریافت کردیم، پس از فرمول ذیل استفاده میکنیم. دلتا y مساوی است و تابع f x مثبت دلتا x منفی تابع f x. چی کار میکنیم؟ در این فرمول قیمت ها را وضع میکنیم. در این فرمول قیمت ها را وضع میکنیم. دلتا y مساوی است و میگیریم 2 به جای x مثبت دلتا x را وضع میکنیم، x مثبت دلتا x
منفی اف اکس ما چیه اگر شما باید داشته باشید؟ ما گفته بودیم نه که وای ما مساوی است به تابع اف اکس. اگر بر شما به شکل زیر سوال میده و به جای تابع اف اکس وای را می نویسه بفهمید که یک چیز است. پس بنویسیم دو اکس مثبت یک. دلتا وای مساوی است به دو را ما داخل قوس ضرب میزنیم. دو ضرب اکس میشه دو اکس مثبت دو ضرب دلتا اکس میشه دو دلتا اکس. در این قسمت چیکار میکنیم؟ علامه ها را ضرب میزنیم. منفی مثبت چی میشه؟ منفی ضرب مثبت منفی دو اکس منفی ضرب مثبت میشه منفی یک. خب دلتا وای ما مساوی است و در این قسمت میگیریم ساده میسازیم. منفی دو اکس با مثبت دو اکس چی میشن؟ خلاص میشه. این دو با هم خلاص شد و در این قسمت باقی ماند دو دلتا اکس منفی یک. خب شاگردان عزیز می نویسیم منفی می نویسیم مثبت یک منفی دو اکس مثبت یک. دلتا وای مساوی است و چی کار میکنیم در این قسمت شاگردان عزیز؟ عدد دو را ضرب میزنیم با عدد داخل قوس است. دو ضرب اکس میشه دو اکس مثبت دو ضرب دلتا اکس میشه دو دلتا اکس مثبت یک. در این قسمت هم علامه ها را ضرب میزنیم. منفی ضرب مثبت میشه منفی دو اکس منفی ضرب مثبت میشه منفی یک. دلتا وای مساوی است. در این قسمت دو اکس داریم و در این قسمت هم منفی دو اکس داریم. منفی دو اکس با مثبت دو اکس خلاص میکنیم. مثبت یک با منفی یک خلاص میکنیم. پس دلتا وای ما مساوی میشه به دو دلتا اکس. قیمت آخری پیدا شد دو دلتا اکس. به خاطر از اینکه شاگردان عزیز در حل سوال مشکل نداشته باشیم میریم یک مثال دیگر هم حل میکنیم. مثال دومی در تابع که اف اکس مساوی است به دو منفی چهار اکس قیمت دلتا وای را دریافت. چیکار میکنیم؟ باز هم شاگردان عزیز از فرمول زیر استفاده میکنیم که دلتا وای ما مساوی است به تابع اف اکس مثبت دلتا اکس منفی تابع اف اکس. با در نظر داشته این فرمول میگیریم حل میکنیم. قیمت ها رو در فرمول وضع میکنیم. دلتا وای مساوی است به دو منفی چهار به جای اکس اکس مثبت دلتا اکس را وضع میکنیم. اکس مثبت دلتا اکس منفی اف اکس ما هم چند است؟ دو منفی چهار اکس. قوس بسته میکنیم. دلتا وای ما مساوی است به دو منفی چهار هم ضرب با اکس میزنیم و هم با دلتا اکس. 4 ضرب اکس میشه 4 اکس مثبت ضرب منفی منفی 4 ضرب دلتا اکس میشه منفی 4 دلتا اکس منفی. در این قسمت هم شاگردان عزیز علامه رو میگیریم ضرب قوس میکنیم. منفی ضرب مثبت میشه منفی 2 منفی ضرب منفی میشه مثبت 4 اکس. دلتا وای ما مساوی است به 2 منفی 4 اکس منفی 4 دلتا اکس منفی 2 مثبت 4 اکس. در این قسمت شاگردان عزیز ساده میسازیم. منفی 4 اکس با مثبت 4 اکس خلاص میکنیم. مثبت 2 با منفی 2 فقط باقی میمونه
منفی 4 دلتا x. پس قیمت دلتا y ما مساوی است به منفی 4 دلتا x. قیمت آخری که از ما قیمت دلتا y را خواسته به شکل زید شما میتونید چهار ریاضی دریافت. این بود چهار ریاضی جلسه امروزی ما. امیدوارم مفید باشین. تا جلسه بعدی که در خدمت شما شاگردان عزیز قرار میگیرم، شما رو به خدا نسپارم.